بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اما بعد، بینندگان عزیز محترم، عرض ادب و سلام دارم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. با برنامه فتاوا با شما هستم که در این برنامه به سوالات رسیده شده پاسخ داده خواهد شد و از همین اکنون شما میتونید که سوالات شرعی خودتون رو با ایمیل هایی که دستاندرکاران ما زیرنویس خواهند کرد ارسال بدارید سوالاتتون تا در برنامه بعدی ما به اونها بپردازیم. با توفیق الهی اولین سوالی که برنامه‌مون رو باش آغاز خواهیم کرد اینه که برادر میفرماید که سلام و خسته نباشید. سوال من این است که فردی که نه چندان اهل طاعت و دین باشه اعتراض کرده که چرا در حج اعمالی که شما خودتون میگید اینها کفر است یا شرک هست خودتون انجام میدید و فکر میکنید که در آن اجر و ثواب میبرید، اما برای دیگران میگید که شرک هست و مثال زده برای این امر که مانند حالا چرخیدن دور خانه خدا که کعبه یعنی و همچنین سنگ به یک ستون زدن و این مسائل. میتونید در این باره توضیح بدین؟ تشکر. بله، مشخص شد که به هر حال حالا افرادی اعتراض گرفتن که شما اعمالی رو انجام میدید که همون اعمال شما نسبت به بعضی‌های دیگه که انجام میدن، البته نه این گونه اعمال که خودشون انجام میدن مثلش هست، مثلا شما میگید که حالا این شرک هست یا کفر هست و از این مسائل. اگر توجه کرده باشین در ظاهر امر چنانچه این آقا میگه، خب شاید اونها برای خودشون یک استدلال‌هایی داشته باشن، در ظاهر حکم کنن که چنون چیزی هست، اما از اونجایی که اونها معانی این اعمال رو درک نکردن و نفهمیده‌اند و فلسفه و حکمت اون رو نشناخته‌اند و خودشون به این امر چون اعتقاد ندارن، طبیعی است که بر آنها چیه مخفی هست یا اینی که براش مشکل است که درک کنه. در ظاهر امر میبینه، همچنان که بعضی از عبادت‌ها یا بعضی از اعمال‌ها در زمان رسول الله صلی الله علیه و آله کفار اعتراض کردند که مثلا در تحریم الربا گفتن که شما میگید که ربا حرامه، شما هم میخرید و میفروشید، با همون قیمت که نمیفروشید، گرونتر میفروشید، پس چرا این مال شما درست است و مال مردم شده حرام؟ و خب ببینید، اما فلسفه و حکمت ها اگر در نظر گرفته بشه و علل احکام میبینید که تفاوت زیادی است. ببینید در مسائل حج، اولا اینکه بگیم حج نه اسلام بلکه قبل از اسلام و ادیانی که قبل از اسلام بودن این عمل رو داشتن، این عبادت رو داشتن و این جزئی از اصول دین و ارکان دین بوده. به همین منظور خداوند عزوجل در قرآن به دستور میداد به حضرت ابراهیم که وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق. در همون زمان حضرت ابراهیم میفرماید اذ يرفع ابراهیم القواعد من البيت و اسماعیل. پس مسئله عبادت حج که شریعت اسلام اون رو تایید کرده قبل از اسلام بوده و جزئی به هر حال از ادیان بوده و اینم به عنوان رکنی از ارکان اسلام شناخته شده. بله، اون چیزایی که بهش اضافه شده، اون چیزایی که در اصل من درآوردی بوده، اون چیزایی که افرادها بهش چسبوندن و جزء دین نبوده، این رو محو کرده اسلام، این رو از بین برده. به عنوان مثال طواف کردن در یک حالت خاصی، قبل از اسلام به صورت عریان طواف میکردن خونه خدا را و ادعا داشتن که این محل به هر حال این تقرب هست با این وسیله، بلکه اجر و ثواب شاید هم بیشتر باشه. اما رسول الله صلی الله علیه و چیه؟ اسلام دستور داد و رسول الله صلی الله علیه و ابلاغ کردن که از امروز بعد از به هر حال تسلط یافتن اسلام بر همه این که از امروز کسی حق نداره به این صورت چیه
طواف کنه. پس اعمالی که ناشایست حج بوده، اعمالی که اضافی بوده، اون چیزایی که در اصل جز عبادت نبوده بهش چسبونده بودن، اون رو محو کرده. برمیگردیم به اصل مطلب و آن این که در اسلام اگر ما طواف میکنیم، اگر در اسلام در جز ارکان حج هست که ما رمی جمرات داریم، این در اصل این فعل رو عبادت هست، نه این که ما اون در ذات خودش عبادت اون داریم انجام میدیم. یعنی ما اون استوانه رو نمی پرستیم، ما خود کعبه را نمی پرستیم، بلکه در اصل با این فعلی که ما داریم انجام میدیم اصل توحید رو به جا میاریم. یعنی این که ما اصل فرمان صاحب شرع که ما به ما دستور داده این فعل رو انجام بدین، ما داریم انجام میدیم. نه این که ما فکر کنیم خود این حجر الاسود که داریم ما میبوسیمش، یا این کعبه که ما داریم طوافش میکنیم، یا این استوانه‌ای که ما بهش سنگ میزنیم همون رمی جمرات هست، همین جمرات و همین حجر الاسود به ما کمک میکنه. نه، این اعتقاد وجود نداره در بین مسلمانان. فرق اساسی در همین جاست. افرادهایی که بد نیست که قول حضرت عمر در همینجا نقل کنیم. اون حضرت عمر رضی الله تعالی عنه میفرمایند که هنگام طواف اشاره کردند به حجر الاسود، به همون سنگ که ما میبوسیمش، فرمودند که من میدونم که شما یک سنگ بیشتر نیستین، نه فایده میرسونید و نه ضرر، نه ضرری از ما دور میکنید و نه فایده و مصلحتی به ما میرسونید. اگر نه این که من دیدی بودم رسول الله صلی الله علیه و سلم شما رو میبوسید، هرگز شما رو نمیبوسیدم. ببین کمال توحید، این که در اصل یک بیانی هست برای امت که این عملی که ما انجام میدیم فقط بنا به عبادتی که مشروع شده برای ما داریم انجام میدیم، نه این که ما در ذات خودش اون شیء رو در ذات خودش مقدس میدونیم که میتونه به ما فایده برسونه یا ضرر برسونه. این امر شریعت هست. اصل توحید اینه که ما اوامر شرع داریم اجرا میکنیم، امتثال به اوامری که به ما داده شده به عنوان تکلیف برای انجام دادنش، ما داریم این فعل رو داریم انجام میدیم. این خیلی فرقه با این که فردی اعتقاد داشته باشه در فلان منطقه، در فلان شهر، فلان گنبد یا فلان بارگاه، به هر حال این مشکل گشای اونها هست و به هر حال قصد میکنن، زیارت میکنن، نظری میکنن تا اینکه مشکلشون اونجا چیه براشون حل کنه و مخاطبش قرارش میدن و ازش میخوان. خب طبیعی است که ببینید شما یک مسلمانی که به حج اومده باشه نمیبینید که ایشون مباشرتاً از کعبه بخواد که این کار رو براش حل کنه، این مشکل رو براش حل کنه، این فایده براش بیاره، یا هنگام رمی جمرات بخواد مستقیما اون رو به هر حال مخاطب قرارش بده و ازش بخواد که این مشکل براش حل کنه. چنون چیزی نیست. یعنی که ببینید حتی عباداتی که ما انجام میدیم در ایام حج کاملا ببینید حساب شده هست. ندیدید که مثلا در رکن غیر حجر الاسود کسی رکن دیگه رو بخواد ببوسه، غیر از رکن حجر الاسود و رکن یمانی کسی بخواد اون رو لمس کنه در کعبه. شما ندیدید که کسی بیاد حالا برای ایام غیر از ایام حج کسی ببینید رفته باشه در به هر حال در صحرای منی و رمی جمرات بخواد انجام بده یا این که بخواد اون جمرات رو ببوسه و همونجا اعتکاف کنه. چون چیزی مشاهده نشده. پس معناش اینه که این فعل مربوط هست به زمان و عبادات معینی که جزء مکمل اون عبادات به حساب میاد. این خودش عبادت معناش اینه که ما داریم فرمانی رو در یک عبادت داریم انجام میدیم، نه این که ما اعتقاد داریم همین چیز هاست که به ما کمک میکنه یا جز اعتقادات ما باشه که به هر حال
مقدسن همیشه میبایستی به هر حال بهشون مراجعه کرد و مسائل دیگه. میبینیم که در جاهای دیگه که خدمتتون عرض شد که عمل شرک هست، اونها در طول 24 ساعت که نه در طول سال مردم هستن، میرن میان نظری میبرن و به هر حال اونجا دعا میکنن، نیایش دارن، اعتکاف دارن و مسائل دیگه. خب در صورتی که هیچ دستوری از شریعت برای این امر چیه داده نشده براشون. نماز خوندن عبادت هست، نماز تطوع عبادت هست، اما نه اینکه شما مقید کنید اون رو و اعتقاد داشته باشید که در اون محل براتون چیه عبادتش افزایش پیدا میکنه، ثوابش اجرش بیشتر هست و مسائل دیگر. در صورتی که این حکم به ما لم ینزل الله من السماست، که این چیزی است که خدا اون رو چیه نازل نکرده. این عبادت من در آوردی است، این بدعت است در دین، این محکوم است، این حرام هست. اما این قیاس رو پس قیاس مع الفارق هست که ما بتونیم بگیم که اون اعمالی که شما در حج انجام میدین در اصل همون مساویست یا موازیست با همون اعمالی که دیگران در جاهای دیگه انجام میدن و این مثل هم هست. نه خیر، هاشا و کلا که مثل هم باشه، زیرا که خیلی تفاوت بسیار اساسی وجود داره و آن اینکه اینها اون رو نمی پرستن بلکه به نام دستور معبودی این اعمال رو دارن انجام میدن و الا خود این کار رو همیشه انجام میدادن دیگه. رمی جمرات رو در نظر بگیرید، درسته؟ کسی این کار نمیکنه. امیدوارم که حالا به اصل مطلب اشاره کرده باشم و منظور رو سوال کننده گرفته باشن ان شاء الله تعالی. سوال کننده پرسیدن که ما چه مقدار حق داریم از گوشت قربانیمون خودمون به مصرف برسونیم، بخوریم، یعنی اگر زحمت نباشه برامون توضیح بدین. ببینید قربانی خودش حالا مستحب هست که انسان انجام بده. هیچ عملی در اون ایام، در ایام عید و ایام تشریق، هیچ عبادتی به اندازه قربانی کردن اهمیت نداره و از فضیلتی برخوردار نیست و اجر و ثوابش خیلی زیاد هست، تا اون حدی که بعضی از ائمه اون رو لازم و واجب دونستن. بعضی از ائمه اون رو چیه واجب دونستن، زیرا که احادیثی است که رسول الله صلی الله علیه و آله تأکید کرده بر انجام دادن اون. یعنی افرادی که دارن و توانایی داشته باشن میبایستی چیکار کنن؟ این عمل رو انجام میدن. به همین منظور بعضی از ائمه تا این حد رفتن پیش، تا اینجایی که رسول الله فرمودن کسی که این تونسته و انجام نداده، قربانی نکرده، پس با ما نماز نخونه، با ما به نماز عید نیاد. تا این حد. حالا اینکه ما بتونیم چقدر از گوشت استفاده کنیم، این بستگی داره. اگر این به صورت عادی باشه، به همون حکم عمومی که علما گفتن مستحب هست داده بشه، قربانی بشه، اگر این نوع قربانی باشه شما میتونید حالا اون مقداری که نیاز داشته باشید، اون مقداری که بخواهید میتونید اصلا بخورید و بردارید، به هر حال بذارید برای ایام آینده، مانعی نداره. حالا بعضی از علما گفتن شما میتونید نصفش بردارید، بعضی گفتن که شما میتونید اصلا 2/3 بردارید، بعضی گفتن نه 1/3 بردارید، اصلا بعضی گفتن که کافیه که شما فقط 1 کیلو 2 کیلو بخش کنید و بقیه بردارید برای خودتون، هیچ مشکلی ایجاد نمیکنید، مانعی نداره. اون چی شما میپذید باز دارید در روز عید دعوت میکنید، افرادها میان میخورن و شاید هم ببرن، علی کل حال همون فلسفه به جا میاد، درسته؟ پس شما در اون امر مستحب، در قربانی مستحب میتونید که حالا خودتون بخورید اون مقداری که بخواهید و میتونید چه تقسیم کنید. علما این رو به این نحو تقسیم کردن که بعد از میان برنامه با هم انشالله این مبحث کامل خواهیم کرد. با سلام دوباره خدمت شما بینندگان عزیز محترم، برمیگردیم به سوالی که مطرح شده بود و آن اینکه ما چه اندازه و چه مقداری از گوشتی که قربانی کردیم میتونیم برداریم برای خودمون. به اینجا رسیدیم که خدمتتون عرض شد علما اون چیزی که رأی بسیار حالا معتدل دونستن و آن اینکه گفتن ما میتونیم
این گوشت رو به 3 قسمت تقسیم کنیم. قسمت اول یعنی 1/3 انسان اون شخص خودش میتونه برداره، اون چیزی که قربانی که مستحب است البته، و 1/3 به فقیر و فقرا میده به عنوان صدقه، و 1/3 دیگرش به عنوان هدیه به کسانی که حالا شاید مستحق صدقه نباشن دیگه، درسته؟ فقیر نباشن، مسکین نباشن، اما از دوستان شما هستن، از خویشاوندان شما هستن، از همسایگان شما هستن، اوضاع خوبی دادن، اینها به عنوان هدیه میشه داد. درسته؟ یعنی تصرف شما در این امر چیه؟ الحمدلله به هر حال آزاد هست، شما میتونید به اون نحوی که خودتون صلاح بدونید گوشت رو تقسیم کنید. کافیه که این امر داشته باشه، این معنا پیدا کنه که شما صدقه دادید و خرج کردید و افرادی که نیازمند هستند شما شریکشون کردید و این خودش کافی هست. اما اگر نذر باشه، یعنی اگر شما نذر کرده باشین که قربانی کنید، به هر حال افرادایی هستن که حالا زیادی از اون چیزی که شریعت براشون قرار داده اونها میان برای خودشون چیه؟ یک امر، یک فعل رو واجب میکنن، یک امر رو واجب میگردونن برای خودشون که انجامش بدن. اینجاست که اگر اینها شرط کنن، فرض کنن برای خودشون که تقسیم کنن بر اساس اون چیزی که تصمیم گرفتن، اون شرطی که کردن، میبایستی چیه؟ انجام بدن. اگر شرط کردن این به فقیر بدن، دیگه حق ندارن به هدیه بدن به افرادی که فقیر نیستن، به اون هدیه حق ندارن این کارو بکنن. حق ندارن خودشون و فرزندانشون، اون که کسانی که نفقه اونها برش واجب هست، بهشون چیه؟ از همین گوشت قربانی که نذر کرده باشه بهشون بده. خودش نذر کرده که به هر حال این حیوان رو به فقیر فقرا، برای فقیر فقرا چی قربانی کنه دیگه. خب حق فقیر و فقرا هست دیگه، بنا به اون چیزی که خودشون تعیین کردن. پس نمیتونه خودش بخوره، نمیتونه برداره. که انسان بهتر این کارو نکنه. اصلا مکروه هست، کراهت داره کسی بخواد نذر کنه چیزی واسه خودش. خب زیرا که بحث ما نظر نیست البته، خب ولی از نظر کردن از مال این معذرت میخوام، بخلا هستن، اینا بخیل هستن، بخیل هست که این کارو میکنه، چون نمیخواد برای خدا خرج کنه مگر اینکه مشکلی براش بیاد و اینکه حالا اونم شرط و شروط ببنده با خدا. سزاوار نیست به هر حال انسان عبادت رو بر اساس یک نوع نذر بخواد انجام بده. همونطور که شریعت انجام داده، همونطور که شریعت قرار داده برای من و شما، ما بر اساس اون میریم پیش. درسته؟ مستحب کرده، فالحمدلله، پس حکمت در همین بوده و سعادت من و شما هم در همین هست که شریعت اختیار کرده. درسته؟ پس اونچه که شریعت اختیار نکرده انسان نبایستی اختیار کنه و اجازه بده به خودش. امیدوارم که به هر حال جواب برادرمون یا خواهرمون جوابشو گرفته باشن. برمیگردیم به سوال جدیدی که برادری سوالشون رو به این صورت مطرح کردن که اگر امام جماعتی در مسجد هنگام نماز تأخیر کنه و ما میتونیم کسی رو به عنوان پیش نماز اون رو جلو کنیم و پشت سرش نماز بخونیم، میگه که در اصل در همسایه ما مسجدی که هم محله ماست این عمل پیش افتاده و امام به هر حال دعوا کرده که شما حق ندارید یا من اجازه نمیدم و من نمیبخشم کسی که این کار رو کرده و من امام اینجا هستم و میبایستی منتظر من بشوید. و حالا ما درش موندیم، میگه که حالا سوالش اینه که حکم چیست در این باره. ببینید الان در زمان ما اکثر مساجدی که وجود داره مساجدی هستند که زیر نظر اوقاف هست. اوقاف ائمه اونها رو معین کرده، مؤذنین رو معین کرده، حقوق ماهیانه به اینا داره پرداخت میکنه که حالا در قبال اموری که به اونها واگذار شده، کارهای مسجد باز که به اونها واگذار شده، در مقابلش اونها رو حقوق بهشون میدن و کسی هم دیگه حق نداره در کار اینها دخالت کنه. این کار به هر حال امامت مال خب مخصص این آقاست که امام تعیین شده، از آن مخصوص به هر حال کار همون شخص مؤذن هست، کسی حق نداره از خودش بیاد به هر حال اذان بده. و امور مسجد، نگهداری پاکیزگی مسجد به هر حال افرادهای خاصی دارن که
کار به اونها گمارده شده و کسی حق تصرف و دخالت در کار اینها نداره. این ظاهر قضیه اینطور هست. پس اگر وقت اذان باشه کسی حق نداره از بیرون بیاد از هر جای دیگه بخواد اذان به هر حال دست بزنه به حالا بلنگو مسائل دیگه بخواد اذان بده. یا وقتی که به هر زمان حالا اقامه نماز شده حالا کسی بیاد جای امام بیسته و اقامه کنه و نماز پیش نماز بشه، نه کسی این عمل حق نداره، زیرا که الان امام معین هست، امام مشخصه، فلان مسجد امامش فلان شخص هست. حالا اگه کسی برای خوشش نمیاد از اون امام میبایستی چیکار کنه؟ خب بره مسجد دیگه، مانعی نداره. این امام نمیشه عوضش کرد، به دست من شما نیست. خیر اوقاف اون رو معین کرده، اداره اوقاف. از یه جهت، از جهت دیگه نسبت به امام فکر نکنه که حالا این مسجد اوست و اون چیزی که او میخواست میبایستی به هر حال مردم انجام بدن. به روی مثال عصر میخواد بخوابه تا حالا نیم ساعت بعد از اقامه دیگر مساجدها میخواد ایشون اقامه کنند. خب مردم باید منتظرش باشن چون ایشون امام معین هستن و به هر حال نماز میخواد طولانی تر باشه از عرف، از عادت و دیگر مسائل دیگه، کارهای دیگه. نه، ایشون این حق رو ندارن. ایشون مکلفن طبق عرف و طبق دستوراتی که بهش دادند و ساعاتی که معین شده و دقیقه‌ای که معین شده براش در همون زمان نماز رو چیکار کنه؟ اقامه کنه. این وظیفه اونه، ملزمه که این کار رو انجام بده. از طرف اوقاف معین شده هست. خصوصا امروزها میدونیم که مثلا اعلام شده که بعد از اذان ظهر 20 دقیقه بعد از اذان اقامه است. بعد نماز عصر 20 دقیقه اقامه است تا 25 دقیقه. مثلا نماز فجر بعد از اذان 20 دقیقه یا 25 دقیقه اقامه هست عادتا، نه ایام کرونا البته. خب اون مردم منتظر هستن. امام حق نداره دیگه بخواد این مدت رو طولانی‌تر کنه یا اینکه زودتر کنه، حق نداره، بلکه اونها هم حقی دارن و اون ملزم هست به اون وعده‌ای که داده و به اون دستوری که بهش دادند عمل کنه. پس اگر ایشون مخالفت کردن، این امام اگر مخالفت کرد، مثلا حالا قرار بر 20 دقیقه است، ایشون میخواد نیم ساعت منتظر باشن، مردم راضی نیستن و دستور اوقاف هم چنین چیزی نیست. خب مردم حق دارن اگر امام اینجا تأخیر کنه چیکار کنن؟ خب یکی جاش نماز بخونه، مانع ایجاد نمیکنه. امام به هر حال نیستند، نیم ساعت گذشته از وقت، خب طبیعی است که مردم میخوان نماز جماعتی بخونن دیگه. طبیعی است که یه نفر میباسی چیکار کنه؟ بعد نمازشو اقامه کنه و به جای امام پیش نماز باشه. در اینجا مشکلی ایجاد نمیکنه و درست هست و امام حق مخالفت نداره، حق اعتراض نداره اینجا اصلا. چرا؟ زیرا که ایشون بنا به کار خودش عمل نکرده، ایشون به وظیفه‌ای که بهش عهده‌دار شده عمل نکرده. در این صورت ایشون مردم حق دارن که کسی جای خودشون رو چیکار کنن؟ پیش نماز کنن. میریم سوال بعدی که بیننده میفرماید که سوال جالبی است. اگر سوال کوتاه‌تری ما بتونیم بخونیم شاید وقت بهمون اجازه نده. میفرمایند که من در شرکتی مشغول هستم که طبق قانونی که به هر حال قانون اجازات که در دولت هست برای ما زمان مرخصی مشخص هست و معین هست که ما میتونیم به هر حال بعد از مدتی، حالا 1 سال 1 بار، این مرخصی ازش استفاده کنیم و بریم مرخصی. حال اگر در این اجازه‌ای که ما برامون هست به جای سفر به شهر خودمون در جای دیگه سفر کنیم، آیا این جایز هست یا نه؟ و اگر توضیح بدید، چون من قصد دارم به شهر دیگه برم و اما در شرکت گفتم که میخوام به شهر خودم برم، آیا در این امر مشکلی هست؟ ببینید این زمانی که خب در مقابل 1 سال که شما کار میکنید، یک زمانی در نظر میگیره شرکت برای شما که بهت اجازه بده و یکم
به هر حال راحت باشین، راحتی کنین و اولا شاید این که زمان بازگشتتون به کار با به هر حال اراده بهتر و آمادگی بیشتر شما بیاید سر کار رو بهتر به نحو احسن بخواید براشون چی انجام بدید. این یکی هست، یعنی همون مرخصی که قانون بهت داده. طبق قانون شما میتونید در هر سال 1 ماه یا 2 ماه مثلا مرخصی بگیرین و شرکت بهت اجازه بده، اجازه استراحت. شما میتونید این استراحت رو در منزل خودتون بگذرونید، در همون شهری که هستید بمونید، در شهر دیگری که حالا وطن اصلی شما یا پدر مادرتون باشه، در جای کشور دیگه، در جای دیگه، در شهر دیگه شما سفر کنید. میخواید برید برای گردش به خانواده و اینا ببرید برای گردش محلی که حالا محل سیاحت و گردش اینا باشه. خب به هر حال شما براتون اجازه هست، مانعی نداره. اصلا شاید شرکت در اینجا یک قیمتی رو برای به عنوان مثال قیمت حالا بلیت هواپیما براتون در نظر میگیره. معمولا کاری نداره که شما سفرتون بر اساس هواپیما باشه یا بر اساس قطار باشه یا بر اساس حالا دیگر ماشینالات باشه، وسیله هر چی میخواد، دریایی باشه. کاری نداره که حالا شما میرید سفر یا نمیرید، این که میخواید با چه وسیله سفر کنید، بدون کاری نداره براتون. ایشون به هر حال یک حقی رو در نظر گرفتن به عنوان کرایه حالا نقلیه برای سفر. البته حالا شما میتونید برید ازش استفاده کنید و میتونید اصلا در خونه بمونید و از اون مبلغ استفاده ببرید. شما براتون لازم نیست و واجب نیست که شرکت گفته باشه اگر نرید حق ندارید و اما اگر میخواید برید ما متحمل بشیم، چون چیزی نیست، بلکه حق عامه هست، برای همه هم در نظر گرفتن و میخواد کمک کنه شرکت، اما نمیخواد به حقوق پایه اینا اضافه کنه. از این طریق و از این جهت میخواد حالا کارگرها هم راضی باشن، خوشحال باشن، از طرف دیگه شرکت هم یک نفعی ببره که اون اینکه جزء پایه و حقوق اساسی نباشه براشون. درسته؟ از این جهت در اینجا پس در این امر شما هیچ موانع شرعی براتون نیست که سفر انجام بدید یا انجام ندید. شما به اون شهری که میخواهید انجام به هر حال برید سفر، یا اون شهری که در شرکت صحبتش کردید، در اینجا مشکل ایجاد نمیکنه. اما اگر ببینید شما اجازه ندارید اما اجازه اضطراری گرفتین که برای فلان کار معین کردین، شرکت این کار رو، یعنی این اجازه رو، این فرصت رو برات فراهم کرده فقط برای انجام این مسئله‌ای که به وجود اومده مثلا، درسته، معین هست و شما میدونید که چنین چیزی نیست و نمیخواید این کار بکنید. خب طبعا اینجا در کار یک خلل دیگری وارد شده و اون عدم صداقت. خب این فعل درست نیست، این حرام هست. شرکت به وجود شما نیاز داره، درسته؟ حالا یک پیش اومدی به نظر شما پیش اومده و شرکت میخواد کمک کنه. حالا این اگر به دروغ باشه طبعا اینجا حرام هست، جایز نیست و صحیح نیست. ظاهرا ما یک میان برنامه داریم، بعد از میان برنامه‌مون انشالله مطلب رو دنبال خواهیم کرد. با سلام دوباره خدمت شما بینندگان عزیز محترم، برمیگردیم به سوالی که مطرح شده بود و آن که اجازه‌ای که دارن ایشون میتونن در غیر از اون چیزی که حالا صحبت شده در شرکت میتونه در اونجا استفاده کنه یا نه. و ما تقسیم بندی کردیم، اگر چیزی قانونی باشه، حق شما باشه، شما حق تصرف درش دارین. اما اگر شما برای یک امر خاصی رو برداشتین و شرکت در اصل این اجازه نداده بهتون و از آن خودت نیست این مرخصی و این اجازه، بلکه بنا به مسئله یا مشکلی که پیش اومده باشه برای رفع اون مشکل به اجازه داده، حالا بخواید از این سوء استفاده کنید، اینجا میشه یک امر دیگری درش دخیل هست و همون عدم صداقت و عدم اعتماد به همدیگه. این امر چیه؟ طبعا حرام هست و جایز نیست و صحیح نیست. یعنی که شما برای این امر حتی پول دریافت کنید که به عنوان مثال برای فلان شهر، فلان کشور، برای علاجی که حالا پیش اومده، مثلا برای بیماری که پیش اومده، برای حالا خانواده کسی که لازم بوده که شما به اونها برسونید، اما شما این کار رو انجام ندادید. لازم است که صداقت با شرکت صحبت کنید و این امر رو براشون بیان کنید و پول اونها رو بهشون برگردونید اگر اونها
راضی باشن که بهتون بدن فبه و نعمه و الا فلا. برمیگردیم سوال بعدی ما که برادرمون میفرماید که انسان وقتی عبادتی رو انجام میده بعد از مدتی اون حالت اوائل که از حالا خشوع و خضوع و احساس خوبی و احساس تقرب کنه اون به انسان دست نمیده، مثل این که انسان یک امر رو بهش عادت کرده باشه. در این باره شما توصیه شما چیست؟ بله ببینید، شاید اینجا دو مصطلح باشه، یکی عادت و یکی عبادت. عادت اون چیزی که انسان بدون در نظر گرفتن حالا اجر و ثواب و تقرب الی الله و این چیزا رو انجام میده، این میشه عادت. یا چیزی عرفی هست، درسته، کارهای عرفی مردم انجام میدن و کاری بیش نداره که حالا شاید شریعت هم دستور داده باشه اما این به فکر این نیست که این شریعت انجام داده یا درش اجر هست یا ثواب هست یا نه. این در اصل از اون به هر حال آلایش عبادی در میاد، خارج میشه و به عادت تبدیل شده. مثلا حالا رسمی که میگه فلان کس به منزل ما نمیاد منم نمیرم، خب از خویشاوند نزدیک که حق او بر گردن شما هم شاید باشه، اما شما میگید که از اونجایی که ایشون نمیان منم نمیرم، درسته؟ اما فلان دوست به هر حال او معمولا هفتگی حال زیارت میکنه، سلام میکنه، میاد، شما هم معمولا عادت دارید میرید، این بر اساس عادت دارین کار میکنید، درسته؟ حالا کسی که این نیت داشته باشه و این فکر داشته باشه لازم هست به هر حال حق خویشاوندی به جا بیاره، اگر خویشاوندش هست حق دوستی به جا بیاره. حالا اگر اون تأخیر کنه بازم میشون و نیان بازم شما میرید، شما زیارت میکنید، اینجا همین عادت رو یک پوشش عبادی هم میگیره بر اساس نیتتون. پس هرگاه انسان در یک فعل قصد تقرب و اجر از خداوند عزوجل بخواد در این امر که بهش بده، خب میشه عبادت. اگر به این فکر نباشه، به فکر تقرب نباشه، به فکر اجر و ثواب نباشه، یک امر عادی است به هر حال که در جامعه وجود داره، مردم عادت دارن بهش، خب این میشه عادی و عبادت نداره. حالا ببینید عبادت وقتی گفتیم درش نیت مطلوب هست، یعنی این که انسان و اون چیزی که در عبادت هست از شروطش باید به جا بیاره، حضور قلب، خشوع و خضوع و این که از خدا بخواد به هر حال ازش قبول کنه و اون رو مقرب گردونه و اجر و ثوابش در آخرت بهش بده. این مطلوب هست در هر عبادتی. اگر انسان شاید کسی که یک عبادت شروع کرده باشه مثلا جدیدن حالا میخوابیده شبها، حالا دیگه عادت کرده که حالا سعی کرده که به هر حال عادت کنه هر شب بلند بشه نماز قیامش رو بخونه، همون اوایل میبینید که به هر حال بلند میشه، حالا غسل میزنه، وضو میگیره، خودشون آماده میکنه، شاید عطر بزنه و نمازش رو خیلی به حضور قلب و خشوع و خضوع بخونه، اما بعد از یک ماه دو ماه میبینید که به هر حال اون نشاطی که داشته از دست داده، اما نمازش رو میخونه، میدونه که به هر حال درش اجر و ثواب و قربت هست و این زمان وقت قبولی طاعت و عبادات و دعاست و این نماز رو میخونه، اما اون شور و شوق همون اول شاید نداشته باشه. اینجا یه چیزی دیگری درش حکم میکنه، همون دوام و استقامت بر این امر. اینطور نیست که اون حالت عبادی خارجش کنه، نه، اون عبادت هست، این عبادت. شما بلند شدن شما از خواب برای عادت نیست بلکه بنا به اون اصلی که حالا این تقرب و عبادات اونجا چی افزایش پیدا میکنه، اجر ثوابش بیشتره، حضور قلب بیشتره، خشوع خضوع بیشتر میاره، مثلا خداوند به هر حال در اون لحظات بیشتر استجابت میکنه دعا. خب این قصد است، اگر شما اون شور و شوق نداشته باشین اما این عادته، این چی عبادته و اون عادتی که دارین هر شب بلند میشین درست عادت هست، اما یه چیزی اضافی هم داره و همون چی نیت تقرب الی الله میشه چی عبادت. پس اینجا اون رو از عبادت خارج نمیکنه، بلکه چیه؟ بلکه همون مداومت بر اون، استقامت بر آن و پایبندی به یک کار که فکر میکنید به صورت عادت شده
و در اصل چیه؟ خود عبادت هست. رسول الله صلی الله علیه و آله در یک حدیثی میفرمایند وقتی که از سوال میشه احب الاعمال، میفرمایند که احب الاعمال الی الله ما دوم علیه و ان قل. او در حدیث دیگه معنی اینو بگیم که میگه که بهترین اعمال، محبوب ترین عمل ها نزد خداوند عزوجل عملی است که انسان مداومت بر اون داشته باشه و اگرچه کم باشه. احب الاعمال الی الله ادومها، او کما قال صلی الله علیه و سلم، بهترین اعمال، محبوب ترین اعمال ها، عبادت ها نزد خداوند اون چیزی که انسان براش دوام داشته باشه. اگر در نظرتون کم بیاد، ببینید شما هر روز 2 رکعت نماز ضحی بخونید لله، اگرچه شما شاید حالا دیگه از نظر مردم عادت کردین که هر روز به عنوان مثال بین حالا از اشراق تا قبل از نماز اذان ظهر شما چی نماز 2 رکعت بخونید، این هر روز این عمل تکرار بشه خیلی بهتر از اینه که شما حالا در هفته 2 بار یا 3 بار هر چندی که به هر حال فرصت پیش بیاد به نظرتون، یا هفته 1 بار 8 رکعت نماز بخونید. دیگه کاری نداشته باشین تا اینکه یه روز دیگه مثلا یادت بیاد 7 رکعت 6 رکعت نماز بخونید، روز دیگه 8 رکعت نماز بخونید، روز دیگه 3 رکعت مثلا حالا معذرت میخوام 4 رکعت نماز بخونید. درسته؟ ببینید یعنی شما منظم نیستین در عبادتتون، در ادای عبادت. اما اون چیزی که انسان دوام داشته باشه 2 رکعت میخونه، این اجر و ثوابش چیه؟ خیلی بیشتره از این چیزی، از اون چیزی که انسان معذرت میخوام که براش دوام و نظمی نداشته باشه. پس این فکر نکنید که حالا اون چیزی که ما براش دوام آوردیم و هر روز داریم انجام میدیم به قصد عبادت و به قصد قربت الی الله تا خداوند بهمون اجر بده، این بگیم که حالا این دیگه از اون عبادت خارج شده و به عادت مبدل شده، متحول شده و انسان اون شور و شوق هم شاید نداشته باشه، پس دیگه عبادت نیست. نه خیر، عبادت هست. دوام بر یک چیزی و استقامت بر اون فعل معناش این نیست که این دیگه از عبادت خارج شده باشه. برمیگردیم به سوال دیگه که اگر وقتی باشه البته. کسی که خارج هست و رفته خارج و خب زن و فرزندش میگه که رها کرده در بیش از 1 سال، آیا در این امر گناهی هست یا نه؟ اگر زحمت نباشه می توضیح بدین. ببینید این حق کنار هم بودن و با هم زیستن و با هم زندگی کردن حق طرفین هست، حق زن و فرزند هست، حق پدر و فرزند هست، حق به هر حال زن و شوهر هست که این در کنار هم باشن و با هم باشن و زندگی رو بگذرونن. اما بعضی موقع اموری هست که در این امر دخیله و آن این که حالا مخارج زندگی و مشاکل اقتصادی و زندگی انسان رو اجبار میکنه که از همدیگه بعضی موقع چیه به هر حال فاصله بگیره و سفر کنه و سیاحت کنه تا اینکه بتونه خودشو از دیگران به هر حال عقب نبینه. برای رفع اشکالات حالا مشاکل مادی و اجتماعی انسان ضرورت ایجاب میکنه که چیکار کنه؟ سفر کنه برای خارج و دوری رو تحمل کنه. این پس حق به هر حال که بر همدیگه دارن همه. اگر این فاصله که به وجود میاد و میدونید که در خیلی از حالا شهرها و کشورهای دنیا انسان وقتی که کارگر میره اونجا کار میکنه، حالا در هر درجه‌ای که میخواد باشه قوانینی داره، شرط و شروطی داره. اینطور نیست که هر زمانی که شما به عنوان یک حالا کارمند بخواید اجازه بگیرید اجازه بهتون بدن، یا یعنی که براتون فرصت به هر حال فراهم کنن برای رفتن به ولایت و شهر و اینا. نه خیر، اون شروطی دارن و من و شما ملزمیم که این شروط رو چیه اجرا کنیم. پس اگر به توسط خدا شما نباشه، این دستور هست، این قانون هست و تفاهم وجود داشته باشه بین شخص و همسرش، بین مرد و خانمش، خب هیچ مشکلی نیست، نه گناهی هست نه مسئولیتی هست، به هر حال چیزی نیست، زیرا که ایشون راضی بودن و ایشون اجازه دادن و مردم تحمل کرده و این امر داره پیش میره.
هیچ مشکلی نیست و هیچ گناهی هم درش نیست و انشالله بنا به تفاهمی که وجود داره و صبری که دارن پیشی میکنن طرفین اجر و ثواب هم درش هست و بشر الصابرین دیگه. درسته؟ و اینم خودش صبر هست. صبر بر چه؟ صبر بر دوری همسر، صبر بر حال اون نقص و فشار و فقری که وجود داره. همه اینها درش چه؟ اجر و ثواب هست. اما اگر فردی در خارج از کشور داره خودش ارباب، خودش کارفرماست، خودش به هر حال آزاد خودش هست و اما به هر حال حرص اموال بیشتر از اون داره که انسان فکرشو میکنه. معذرت میخوام. ایشون میتونن هر 6 ماه یه بار سفر کنن به عنوان مثال. آزاده، افرادی دارن کار خودشون میکنن، ایشون فقط به عنوان نظارتگر هستن و داره مدیریت میکنه. فقط حضورش چندان لازم نیست. حتی اگر سال 3 بار 4 بار بیاد یه هفته باشون بمونه، به هر حال برای اینکه مراقب باشه کافی است. زیرا نمایندگانی داره دیگه، مدرایی داره که کار انجام میدن. اما با وجود این آقا مثلا فکر کنید که خانواده و فرزندان رو میذاره 2 سال هم میذاره نمیره براشون سفر نمیکنه و اونها هم حاضر نیست که اونها هم بیاره به عنوان حالا مخارجی که وجود داره، مصارفی که وجود داره در اون کشوری که داره کار میکنه، مصارف باراست و نمیخواد این خرج کنه، در صورتی که از نظر دارایی هم کم نداره. به هر حال از هر جهت ایشون آزاد خودشون هستن. حالا این اگر خانم راضی نباشه، بچه‌ها راضی نباشند، اون به هر حال گوش به حرف اونها نده و توجه نکنه به اونها، طبعا در اینجا ایشون گناهکارن و گناه براشون محسوب میشه. زیرا که انسان تحمل دوری اینا در مقابل حالا فشارهایی که وجود داره، فقر مالی، فقر به هر حال اجتماعی که هست و ایشون رو وادار کردن به سفر به عنوان مثال، خب در اینجا ایشون مجبور هستن که از یه قانون به هر حال پیروی کنن. اما اینجا خودشون آزاد هستن، ایشون خودشون آقای خودشون هستن. هیچ زوری به هر حال پشت سرش نیست، هیچ شرط و شروطی به هر حال ایشون متعهد نشدن که بخواد این رو مراعات کنه. تنها چیزی که دخیل هست، معذرت میخوام، تنها چیزی که برش مهم هست این که فکر میکنه حضور خودش حالا اینجا چیه، تأثیر بیشتری داره و کار بیشتری پیش میره، در صورتی که عدم حضورشون هم چندان اثر منفی نداره در کار. خب فقط حالا خرج و مصارف و اینها فکر میکنه که براش به هر حال نتیجه بد داشته باشه. اینجاست که این کار رو انجام نمیده، پس میگیم حتما گناه براش نوشته میشه و گناه داره، مسئولیت رو میبایستی بپذیره. ظاهرا ما وقتمون به پایان رسیده. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.